سلام بچه، تو این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم چجوری برنامه سیستمیتون رو پاک کردین باز برگردانیشون. مثلا الان من قطنمامو پاک کردم، مثلا الان با قطنمامو پاک کردم، نمیدونم چجوری برش گردونم. تو این ویدیو میخوایم راجع به همین حرف بزن. فقط قبل شروع دکمه لایک رو بزنین و سابسکرایب هم کنین، ممنون میشم. خب اگر میخوایم بدون برنامه سیستمیتون کجا بره، حتما این ویدیو تو تا نگاه کنین. خب اول میریم یک کمی پایین، بعدش هم میزنیم روی برنامه ها. این گزینه میزنیم روی این برنامه ها، کلی گزینه برامون میاد و اشغال برنامه های سیستمی رو برامون میاره. میزنیم روی این. من الان هیچی سیستمیمو پاک نکردم، ولی شما اگر پاک کردین برنامه های سیستمیتون رو، میتونین از اینجا برنامه سیستمیتون رو برگردونین. خب تو این ویدیو هم چند تا چیز میخوام بهتون یاد بدم، فقط یه دونه دیگه مونده. این گزینه میبینین همی گفته میانبر برنامه ها. اگر برنامه‌تون خیلی دور هست، باید کلی به اینجوری کنین تا بیارینشون. میتونین با این گزینه راحت بتونین وارد بشین بهشون. خب میزنیم رو این. الان مثلا اینو میخوام روشن کنم، نمیخوام روشن کنم، ولی شما میخواین هرچی اینجا هست میتونین خاموش کنین، میتونین روشن کنین. خب ممنون میشم این ویدیو رو لایک کرده باشین و خداحافظ توی ویدیو دیگه.